من این سرویس رو سفارش دادم و نگیناش همه اصلا. روی نگینش خیلی تاکید کردم. چطور شده دختر؟ خیلی قشنگه. واقعا زیباست. وای آبجی تمومش کنید دیگه. نه خیر، بذار همشون رو نشون بدم. یه حرف مهم دیگه هم هست. چیه آبجی؟ من به محض تموم شدن عروسی مریم و با لباس عروسی میخوام ببرم. بلیطامونو از قبل گرفتیم. هرچی خواست خدا باشه همون میشه. جمال، عروسی رو توی یه تالار خوب و بزرگ باید بگیریم. آبجی جان ببینید، شما که به لطف خدا وضع مالی خوبی دارید. خدا خیلی بهتون دارایی داده و برای شما پول مهم نیست. اما آبجی شرایط من جوری نیست که بتونم جشن مجلل بگیرم. این واقعا در توان من نیست خواهر جان. ببین، من هم همینو به احمد میگفتم که برای 1-2 روز دیگه بلیت بگیر، اما اون میخواست که هرچه سریعتر بیاد خونه داییش. خب هرچی پول نقد داشتیم دادیم رفت. چند تا خدمتکار دارم اونجا که حقوقشونو دادم، بقیه‌اش هم هرچی موند برداشتیم با خودمون آوردیم. این 2 روز آخرم که بانک بسته بود، وگرنه انقدر پول می آوردم جمال که تو اصلا نگران مسئله مالی نباشی. این چه حرفیه که میزنید آبجی؟ مگه میشه با پول شما برای دخترم عروسی مجلل بگیرم؟ مگه چی میشه جمال؟ با ازدواج کردن بچه‌ها که رابطه من و تو عوض نمیشه، مگه نه؟ ما خواهر و برادریم. چی کار کنم؟ بذار فکر کنم به کی بگم که برای من فوراً 4-5 میلیون روپیه بفرسته. نه آبجی جان، یه لحظه بذار فکر کنم. جمال، تو یه کاری بکن، تا از اینجا پول قرض بگیر، من اونجا رفتم برات میفرستم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.